رضایت آب کردن تا اونجا که امکان داره مواجهه گوشت رو با آتیش کنار بکنیم و نه شب زفاف هم شبی کم از پادشاهی نیست. همچنین مطالعات نشون داده که گوشت قرمز بیشتر از گوشت سفید میتونه این ترکیبات رو در خودش ایجاد بکنه. پس تا اونجا که امکان داره از روش‌های جایگزینش بخارپز یا آبپز استفاده کنیم و اگر هم کباب میکنیم سعی کنیم مواجه گوشت رو با آتش خیلی کم بکنیم و زیاد از نمک استفاده نکنیم چون دیده شده نمک میتونه ایجاد خطر سرطان معده زیادتر بکنه. واقعا یا کجا بروز باشه